مطلب شعر پایه‌گذاری کرد، برای مردم معرفی کرد که مردم اسلام بشناسند. یعنی مال این روزم که بسیار آدم‌ها که بر ضد اسلام، بر ضد ملا، بر ضد قرآن سخن میگه که خودشم اسلامه. این آدم‌ها از اسلام شناخت نداره، گلنیه. او آدم‌ها از اسلام نمیشناسه. وقتی که انسان اسلام شناخت، بلوچستانی میگه که ای خدا عمرم به نادانی گذشت، جمله در ننگ مسلمانی گذشت. در نام مسلمانی تیر شد مرمن، اما از اسلام خبر ندیم که اسلام چیست خیلی. بسیار آدمایی که اسلام داعش، اسلام طالب، اسلام جیش فلان و فلان را فرق نمی‌کنه. نام اسلام شد، از اسلام بچه میاد. آخر زمان هم اینه که اسلام دیده که بسیار انسان هایی که از اسلام بچه میاد میگه اسلام چیه دیگه، قرآن چیه دیگه. در این که شناخت نداره. یک آدم اگر شناخت پیدا کرد، او آدم مفهمه که اسلام چیه، قرآن چیه. در زمانی پیش که آیه معصومه کس نمیشناخته و میگود، خبرها در شام پخش میشد. بنی امیه از فرصت استفاده میکرد، تبلیغ میکرد که حضرت علی علیه السلام که در شب و روزه ها مگذار را کرد، نماز میخواند یا کمتر، بر حال در سر نماز که در پای حضرت علی علیه السلام پیکام خورده بود، در استقو گور رفته بود در جنگ صفین. در سر نماز دکتر ما پیکام را از پایش کشید، خبر نشد دیگه، قطعا امکان نداشت. در سر نماز از بس که متوجه خدا بود، پیکام را از پایش کشید، بسته‌بندی کرد، بنداش کرد. اما حضرت علی علیه السلام متوجه نشد تا که نماز را ادا کرد، پای بستک در بنداش را استفاده کرد. اما این علی را در شام تبلیغ میکرد که علی نماز نمیخوانه، علی آدم قاهر و جبار و ظالمه. وقتی که مردم شام شنید که علی در محراب عبادت به شهادت رسیده، واه علی نماز میخوانده. امروز هم میتره تبلیغات ها زیاده. بسیار آدمایی که خودشی که مثلا نماز نمیخواند، دین نداره، یا مثلا اسلام خبر نداره، شناخت نداره، همیشه در پی ازیه که بابا مولای نیتره، فلانی نیتره، درسته. مجتهد که بعد بسیار آدمایی که جسد زیاد تمام مجتهدها رو مذمت کنه، آقای فیاض مذمت کنه، سیستانی رو مذمت کنه، قمای ما شما، اما بی خبر از اسلام. و کسایی که اسلام خبر نداره حق داره دیگه، و باید به سر قرآن انتقاد کنه که قرآن چرا است، قرآن چی برنامه داره. چرا برای 14 سال پیش بود، برای فعلا که کار نمیاد. امروز امریکا و شوروی خوبه کتونبم میسازه. این از اسلام شناخت نداره، باید کوشش کنه از اسلام شناخت پیدا کنه. این کار یک کار مولای مقصر است، باید سمینار تشکیل بده، جوانان رو جمع کنه، باید به معروف نه منکر کنه تا جوانان از اسلام آگاهش نه، خبرش نه. هر کس سر منبر که باشه یک چند کلمه از نماز روزه میگه یا از شو میگه، بس خلاص دیگه یک مورکی که دیم چی باد نشنه. این سمینار که نباشه، مجلس نباشه، جوانان از اسلام آگاهی پیدا نمونه. امام صادق علیه السلام اسلام را با مردم معرفی کرد. دمو دمی آخری که از دنیا مرافت، دوستایش را، شیعیان را، خانوار را همه را جمع کرد. دمو صدا زد مردم، ما آخرین سخن ما وصیت می‌کنیم. شما یه چی وصیت بود؟ یک وصیت میگه که هر کسی که نماز را سبک شمار کنه، یعنی سلنگاری کنه در نماز، چی رسد که نماز نخوانه، در نماز سلنگاری کنه، او نه شیعی از مایه، نه پیروی از مایه، نه شفاعت از ما در قیامت از ما خاندان در او نمیرسه الا به تقوا. ما در گذاشتم خدمت شما عرض کردم که پروردگار عالم که میگه این اکرمکم من الله یتقاکم، معنای این دیگه که ایش طبقه در پیش پروردگار عالم ارزش نداره، نه مولا، نه ارباب، نه سید، هیچ کس ارزش نداره الا تقوا. یکی از چیزا داد گذاشتم خدمت شما عرض کردم که زید النار برار امام اشتم بود، یعنی برار امام معصوم. مگر آدمی مثلا بسیار آدمای ساده باش، برار امام که باید بیش بوره، گاه مردم ساده بود مگو سیدو بیخید بیش بوره که اولاد پیغمبر، اولاد فاطمه زهرا، در حالی که زید النار برار امام اشتم. امام اشتم فرمود زید النار چرا ظلم کردی، چرا فلان کار کردی، چرا فلان. گفت ما مگر برار اشتمی، ما در جهنم مرم. گفت تو برار من باشی تو در جهنم مری، جای تو جهنمه. اگر از راه خدا باشی، تقوا رو واگذار کردی، جای تو جهنم. ما شما باید اول نماز صبح شمار نکنی. یکی از وصیت های امام صادق علیه السلام، یعنی بر کوشش کنی
دویوم دیگر امام صادق فرموده گفته که مال انسان نه در دریا نه در خشکی خطر نداره، مگر این که انسان اگر مثلا مال حرام گشت کرده باشه، از ربا و از رشوه و مثلا خبز و جهاد چه زکات نداده باشه، خواهی نخواد جلوه داره یک دفعه سقوط منه، برکت نداره، جلوه داره برکت نداره. یعنی میرم ما خدمت همه برادران نقل کنم دنیا میتونه گذشتنی یا این مستصفات یا خدا مو شما تا چی اندازه را چی کسایی در مجلس مو شما در گذشته بودن اینجی همه رفتن و مو شما دیرتر یا زودتر رفتنی دیگه بیشتر از این وقت شما نمیگویم. آقا امام صادق علیه السلام توسط زهر هارون الرشید زود از بین نرفت، چندیر مگه بیماری کشید. شیعیان در پرسان چی میمد؟ یک روز علمای شیعه ماد که امام صادق فقط هم یک سرش من در خشک شده تمام بدن چی گریه کرد. سوال کرد امام صادق علیه السلام گفت شما به چیز گریه نید؟ ما به دستون گریه نید که همین قدر بیمار شده از توسط زهر که تمام تو خشک شده. گفت مردم برادرها، آدم باید در کار خدا راضی باشه. هر چی که از طرف خدا اگر بیماری ما، اگر مصیبت ما، اگر درد ما انسان راضی باشه شکایت نکنه. ما در کار خدا راضیم، ما در قضای الهی راضیم، در مصیبت های خداوند راضیم، در نعمت های شکر کنیم. یعنی من شما انشالله دنبال کنی در ضمن دعا و ثنا بر محمد و آل بیت پاک محمد صلوات.